به برنامه آموزشی Getting Started در سایلب خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد می‌گیریم. استفاده از سایلب به عنوان ماشین حساب. چگونه مقادیر را در متغیر ذخیره کنید. چگونه عملیات مختلف ریاضی را با استفاده از این متغیرها انجام دهیم. چگونه فایل را برای ذخیره کردن کاماندهایی که در طول برنامه در دایرکتوری فعلی اجرا می‌شود ایجاد کنیم. چگونه اعداد پیچیده را تعریف کنیم، چگونه عملیات اکسپوننشیل، لوگاریتمی، مثلثاتی را روی اعداد انجام دهیم و پیش نیاز برای این برنامه. سایلب باید در کامپیوتر شما نصب شده باشد. من از سایلب 5.2.0 و مک OS X برای نشان دادن استفاده می کنم. در اینجا تعدادی نمودار برای برنامه می باشد. سایلب شورتکات آیکون را در دسکتاپ خود کلیک کنید و سایلب را شروع کنید. این پنجره سایلب کنسول می باشد. توجه کنید که نشانگر روی کماند پرومپت می باشد. من پیشنهاد می دهم که این برنامه را در سایلب تمرین کنید و همزمان ویدیو را در فواصل منظم پاز کنید. سایلب را می توان به عنوان ماشین حساب استفاده کرد. تعدادی از عملیات پایه را که این می تواند انجام دهد بررسی می کنید. 42 به اضافه 4 ضرب در 4 منهای 64 تقسیم بر 4 را تایپ کنید و انتر را فشار دهید. خروجی همانطور که انتظار داشتیم 42 می باشد. توجه کنید که جواب 42 در متغیر پیش‌فرض ANS ذخیره می شود. ما همچنین می توانیم متغیر با نام را ایجاد کنیم. A مساوی 12, B مساوی 21, C مساوی 33 را تایپ کنید. انتر را فشار دهید. این مقادیر 12, 21 و 33 را در متغیرهای A, B و C ذخیره می کند. من کنسول سایلب را با استفاده از فرمان CLC واضح می کنم. حالا با استفاده از این متغیرها تعدادی از عملیات ریاضی را انجام می دهیم. به طور مثال A به اضافه B به اضافه C که نتیجه 66 را می دهد. همچنین A times into bracket B plus C که نتیجه 648 را می دهد. ما همچنین می توانیم جواب را در یک متغیر دیگر مثلا D با تایپ کردن D مساوی bracket A plus B bracket را ببندید و ضرب در C که جواب D مساوی 1089 را می دهد. ما می توانیم مقادیر در متغیر را با تایپ کردن نام متغیر که با کاما جدا شده‌اند در خط فرمان را بررسی کنیم. A, B, C, D و انتر را فشار دهید. من کنسول را با استفاده از فرمان CLC پاک می کنم. برای به دست آوردن توان از نماد raise to که در بالای کلید 6 در صفحه کلید قرار گرفته است استفاده کنید. Shift کی و کلید 6 را برای استفاده از این نماد فشار دهید. به طور مثال مربع 7 را می توان با استفاده از 7 raise to 2 پیدا کرد. انتر را فشار دهید. برای به دست آوردن جذر یک عدد مثلا 17 از SQRT of 17 استفاده کنید. این مثل همان 17 raised to the power of 0.5 می باشد. طبق قرارداد فقط مقادیر مثبت به عنوان خروجی می آیند. در کل برای به دست آوردن 34 به توان 2 به 5 شما 34 raised to bracket 2 divided by 5 bracket را ببندید را تایپ کنید و انتر را فشار دهید. توان منفی را نیز می توان استفاده کرد. کنسول را با استفاده از فرمان CLC واضح کنید. تا اینجا دیدید که چگونه تعدادی محاسبات ساده را انجام دهید و چگونه متغیرها را در سایلب ایجاد کنید. حالا با فرمان جدید شروع می کنیم. این کمک می کند که
کاماند هایی را که قبلا با خروجی ایجاد شدند را به خاطر بیاورید. ابتدا فرمان pwd را تایپ کنید و انتر را فشار دهید. این دایرکتری فعلی در کامپیوتر من می باشد. این ممکن است در کامپیوتر شما متفاوت باشد. دایرکتری فعلی را می توان با کلیک کردن آیکون Change Current Directory که در نوار افزار پنجره کنسول سایلب قرار دارد تغییر داد. حالا دایری کاماند را با تایپ کردن diary bracket open inverted commas myrecord.txt close inverted commas close the bracket ایجاد کنید. انتر را فشار دهید. این کاماند یک فایل با نام myrecord.txt در دایرکتری فعلی ایجاد می کند. از اینجا به بعد یک رونوشت از جلسات سایلب در این فایل ذخیره می شود. فواید این کار در قسمت بعدی این برنامه نشان داده می شود. لطفاً برنامه را متوقف کنید و تمرین شماره 1 که با ویدیو داده شده است را انجام دهید. حالا می بینیم که سایلب چگونه اعداد مرکب را به کار می برد. قسمت ایمیجینری که آی است در سایلب به صورت %i تعریف شده است. به طور مثال 5.2 multiplied %i که 5.2i را می دهد. همچنین bracket 10 plus 5 into %i whole multiplied by 2 times %i که نتیجه -10 plus 20i را می دهد. حالا کنسول را پاک کنید. حالا تعدادی از ثابت‌های از پیش تعریف شده در سایلب را می‌بینیم. با آی نام آنها نیز با علامت درصد شروع می‌شود. به طور مثال